تیتر اول امشب: علیرضا زاکانی با وجود اعتراضات شهردار تهران شد. مردی که میگوید تهران ام القرای جهان اسلام است. محمد مخبر معاون اول رئیسی شد. از ستاد اجرای فرمان امام و امپراتوری‌های اقتصادی جمهوری اسلامی تا پاستور. جایگزینی کشتی تجسسی ساویز ایران با یک کشتی جدید، کشتی بهشاد، با عنوان کشتی باری راهی دریای سرخ شده. و طالبان به مرکز شهر قندوز رسیده. همزمان حملات سنگین هواپیماهای B-52 آمریکا بر مواضع طالبان. آمریکا گفته حالا وقت اراده در برابر تجاوز و خشونت طالبان است. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. سرانجام بعد از چند روز نزاع بر سر انتخاب شهردار تهران، اعضای شورای شهر رسما علیرضا زاکانی رو به عنوان شهردار آینده تهران انتخاب کردند. آقای زاکانی نماینده قم در مجلس شورای اسلامی و از نامزدهای اصولگرای انتخابات ریاست جمهوری امسال بود. انتخاب زاکانی بعد از چند روز رایزنی درباره مدرک تحصیلی مرتبط و همینطور نداشتن سابقه اجرایی و جنجال درباره فشار بر شورای شهر صورت گرفت. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران ماجرای انتخاب او و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه اما توضیحی درباره انتصاب او. بالاخره بعد از مدت‌ها جنجال و رایزنی بر سر مدارک تحصیلی مرتبط و نداشتن سابقه اجرایی، شهردار جدید تهران انتخاب شد. علیرضا زاکانی که با رأی شورای شهر 19مین شهردار تهران بعد از انقلاب اسلامی شده، متولد اسفند 1342 در شهر ری و بعد از انقلاب به عنوان بسیج و سپاه پاسداران عضو آنها شد. در دوره جنگ در واحدهای اطلاعات عملیات بوده و در نهایت قائم مقام لشکر 27 شده. بعد از جنگ با سهمیه رزمندگان در کنکور در رشته پزشکی پذیرفته شد. گفته شده کارنامه تحصیلی خوبی نداشته و حتی مشروط شده بود. خودش گفته چون مجروح بوده و مسئولیت بسیج دانشگاه رو هم بر عهده داشته و مسافرکشی هم می‌کرده، نتونسته بوده خوب درس بخونه. با این حال مسئولان دانشگاه بهش اجازه دادن به جای تخصص کودکان در رشته پزشکی هسته‌ای در دانشگاه علوم پزشکی تهران ادامه تحصیل بده. مخالفان جمهوری اسلامی میگن زاکانی یکی از سردمداران درگیری‌های کوی دانشگاه بود و در درگیری‌های بعد از حمله به کوی دانشگاه در 18 تیر سال 78 نقشی اساسی داشته و به همین خاطر روز 23 تیر ماه 78 در کنار حسن روحانی دبیر وقت شورای عالی امنیت ملی یکی از گردانندگان اصلی مراسمی بود که به مناسبت سرکوب اعتراضات دانشجویی برگزار شد. یک سری اراذل و اوباش از شب دوم اومدن. اون لحظه‌ای که آقای شمس الواعظین در متن در خیابون در واقع روبروی کوی اعلام میکرد، خود آقای تاج‌زاده بود، اعلام میکردن که برید داخل ادامه بدید. اگه یادشون باشه اراذل و اوباشی بلند شد گفت ما تازه اومدیم کجا بریم، ما اومدیم از این دانشجو دفاع کنیم. زاکانی سال 1387 جمعیت رهپویان انقلاب اسلامی را راه اندازی کرد و به مجلس هفتم راه پیدا کرد و به کمیسیون آموزش و تحقیقات رفت. در دوره هشتم عضو کمیسیون اصل 90 شد و در دوره نهم هم عضو کمیسیون بررسی برجام بود. در مجلس 11 رئیس مرکز پژوهش‌های مجلس شد و از همونجا دوباره برای ریاست جمهوری دورخیز کرد و با اینکه در دو دوره قبلی رد صلاحیت شده بود، برای انتخابات 1400 تایید شد و همونطوری که انتظار میرفت به نفع رئیسی کنار رفت. در جریان مناظره‌های ریاست جمهوری موضوع تحصیل دخترش مریم در سوئیس و دارایی‌های خودش هم مطرح شده بود. همون موقع گمانه‌زنی‌هایی مبنی بر احتمال شهردار شدنش مطرح بود. مردم عزیز، مشکل ما سه نونه که نون از سفره شما برداشته: ندانستن، نخواستن، نتوانستن. مظهر تام و تمامش دولت آقای روحانی است و کسانی که تو این دولت کار کردن. بعضا شهرداری تهران در سالهای اخیر معمولاً جایی بوده که نامزدهای اصولگرای ریاست جمهوری رو به صحنه میاره. البته در مورد زاکانی برعکس شده. این اولین پست مهم اجرایی زاکانی در سالهای اخیر. شهردار تهران یکی از مهمترین مسئولان اجرایی به شمار میاد و در بعضی موارد به جلسات هیئت دولت هم دعوت میشه. مجتبی واحدی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ماست. آقای واحدی، این بخشی در واقع از تقسیم قدرت بعد از انتخابات یا فکر می‌کنید دلیل دیگری داشت انتخاب او؟ سلام به شما و بینندگان برنامه.
من تصور میکنم دلیل اصلی چیز دیگه است، اون اینکه سران جمهوری اسلامی و عناصر حاکم بر جمهوری اسلامی بیش از براندازان به براندازی خودشون ایمان دارن و به سرعت براندازی خودشون. این نوع تقسیم غنایمی که دارن میکنن با این همه رسوایی و آبروریزی، ببینید تحولاتی که این چند روز اتفاق افتاده برای اینکه به هر قیمتی آقای زاکانی شهردار تهران بشه، در هیچ دولتی، در هیچ حکومتی، حتی در جمهوری اسلامی با همه رسوایی‌هاش سابقه نداشته که یه آقای بیاد بشین تلویزیون بگه هیئت دولت و وزارت کشور و مجلس غفلت کردن، بعضی از سمت‌های اجرایی رو به عنوان مقدمه شهردار شدن در نظر نگرفتن و اینو به زودی اصلاح می‌کنیم که اون اصلاح رو هم نکردن، ظاهراً ضرورت ندونستن. اون رسوایی که بعد از انتشار نوار آقای چمران به وجود اومد، به هر حال اگر یک حکومت با آبرو بود و اگر اینقدر عجله برای تقسیم غنایم نداشتن حتما دست نگه می‌داشتن. بالاخره از این اراذل زیاد دارن که بخوان حالا شهردار تهران یا هر سمت دیگه بدن. اینکه اصرار کنن به اینکه یک آقای به نام آقای زاکانی حتما شهردار بشه به هر آبروریزی، به هر رسوایی، این نشون دهنده اینه که خودشون میدونن وضعشون خیلی خرابه و در سراشیبی بسیار تند سقوط هستن. من یه غفلت کردم، فقط اجازه بدید یه جمله معترضه بگم و برگردم بحث اصلی. امروز سالگرد کشته شدن مرحوم محمود صارمی هست به دست طالبان. من تسلیت مضاعف میگم به خانواده ایشون، به خبرنگاران و ملت ایران که در سالگرد کشته شدن محمود صارمی به دست طالبان، دولت جمهوری اسلامی دست اخوت به طالبان داده، جمهوری اسلامی طالبان رو تقویت میکنه و طالبان از طرف جمهوری اسلامی ترور میکنه. اشاره کردید که در واقع انتخاب او شاید نشانه ای از این باشه که جمهوری اسلامی یا سرانش همچین برداشتی دارن که در آستانه سقوط قرار دارن، ولی همین یک دست شدن قوه مجریه و شهرداری تهران و بسیار از نهادهای سیاسی دیگر در ایران، فکر نمی کنید که شاید بتونه یک انسجامی در بدنه نظام ایجاد بکنه که همشون دست کم یک صدا بشن؟ این اصلا امکان پذیر نیست. ببینید اینها یک بار دیگه این کارو با در مقیاس بالاتر و قوی‌تر و در شرایط بهتر تجربه کردن. در زمانی که احمدی‌نژاد رئیس جمهور شد، یک سال قبلش انتخابات مجلس بود، وقتی مجلس هفتم در اختیار اصولگران قرار گرفت، من یادم تیتر اول و بسیار درشت کیهان بود که یک دست شدن حاکمیت مشکلات مردم حل خواهد کرد. بعد اشاره کرد که ریاست جمهوری هم خواهیم گرفت. ریاست جمهوری رو گرفتن. احمدی‌نژاد بیش از هر رئیس جمهوری نه مورد تایید رهبر، محبوب رهبر بود. مجلس هم در اختیارشون بود. حتی مجلس برای اینکه کاملا تسلیم باشه، یه آدم مثل حداد عادل ناتوان و بی‌عرضه باشن ریاست که با احمدی‌نژاد هماهنگ باشه. قوه قضاییه هم در اختیارشون بود. همه نهادها هم داشتن، شهرداری رو هم دادن به قالیباف، ولی دیدیم که نشد و دعواها شروع شد. همین روزها دارید می‌بینید دیگه، این افشای نوار چمران نشون میده که وقتی فشار می‌گذارن بالاخره طرف یه جا می‌زنه بیرون. این اصلا امکان پذیر نیست. ضمن اینکه این حرفا برای حکومتی که اراده حل مشکل مردم داشته باشه. شما کدام نشانه دیدید که جمهوری اسلامی اراده حل مشکل مردم داره که آره شما ببینید با انسجام مثلا بعض مردم بهتر میشه، یه مقدار رضایت ایجاد میشه یا حاکمیت به طرف حاکمیت مطلوب میره و باعث میشه حکومت تقویت بشه. من هیچ نشانه نمیبینم. ضمن که میگم تجربیات هم نشون میده که هر بار اصولگرایان همه به خیال خودشون رقبا رو حذف میکنن، چنگ و دندان بیشتری به هم نشون میدن. آقای واحدی، تا حرف انتصاب‌های اخیر هست، محمد مخبر هم اشاره کنیم که معاون اول آقای ابراهیم رئیسی شده. به نظر نمی‌اومد که او در اون حلقه اصلی یاران آقای رئیسی بوده. چطور می‌بینید انتصاب او رو؟ ببینید آقای مخبر در ستاد اجرایی که بوده حتما اطلاع دارید. آقای رئیسی هم یک دوره از هیئت امنای ستاد اجرایی بوده، اینا ارتباط داشتن و ممکنه آقای مخبر از جای سفارش شده باشه. اما من در مورد آقای مخبر هم بگم، ببینید آقای مخبر چند خصیصه داره که همین روزها مردم در جریان هستن. ستاد اجرایی تحت ریاست ایشون یک قراردادی با دولت بس 1 میلیارد دلار برای تامین واکسن و تکلیفش رو دیدیم. دروغگویی و فریبکاری ازشون دیدیم. 3 ماه قبل از اینکه به قول خودشون مراحل تست ویروس واکسن کرونا انجام بشه، دخترشون رو بردن در برابر دوربین‌ها و واکسن زدن بهش. عملکردش هم در ستاد اجرایی که هیچ کس نمیدونه، یعنی استاد مخفی کاری. اینها چیزایی که نگرانی ایجاد میکنه و همین رو دارم عرض میکنم. واقعیتش اینه که نشون میده که اینکه میگم سرعت برای خوردن و چپاول دارن ایجاد میکنن. من این نمونه به شما میگم. آقای محمد مهاجری یک روزنامه‌نگار اصولگرای بسیار سرشناسه، بسیار مورد تایید احترام به بسیار از اصولگران هست. ایشون 24 اسفند 99 در توییت نوشته جناب آقای قالیباف، مرکز پژوهش‌های مجلس به ریاست آقای زاکانی با اینکه حد اکثر 248 پست سازمانی دارد، در چند ماه اخیر به 600 نفر حقوق ثابت
و به افراد متعددی بابت پروژه‌های مثلا تحقیقاتی پول داده و میلیاردها تومان سرمایه ملت رو برباد رفته. ببینید این آدمی که در یک مرکز محدود مثل مرکز پژوهش مجلس 352 نفر اضافه میکنه به حقوق بگیران، یعنی بیش از تقریبا 2.5 برابر تعداد موجود، ببینید در شهرداری با ده‌ها و صدها هزار میلیارد تومان چه خواهد کرد و اصلا گذاشتنش اونجا که این کارا رو بکنه، در واقع ایشون رفته اونجا تأمین بشه، گاو صندوق بشه برای جبههشون و جناحشون. شهرداری تهران بالاخره پست مهمی هست، به قول انگلیسی‌ها شاید شاهساز یا شاهنشان باشه به شکلی. بالاخره آقایان قالیباف و احمدی نژاد هم از همون شهرداری تهران آمدن و مسندهای بالاتری گرفتن. فکر می‌کنید آیا میتونه سکویی باشه برای آقای زاکانی برای احتمالاً انتخابات ریاست جمهوری بعدی یا دوره بعدتر از اون؟ من اصلا سرم درد میاد اگه فکر کنم انتخابات ریاست جمهوری بعدی هم وجود داره، ولی آقای زاکانی فاسدتر، بی‌ادب‌تر و بی‌عرضه‌تر از اونی که حتی بتونه از اون جا حتی اونجا رو حفظ کنه. من اعتماد ندارم حتی دوره 4 سالش در شهرداری رو به پایان ببره. ممنونم از شما. مجتبی واحدی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. سپاسگزارم. محمد مخبر همطور که گفتم معاون اول ابراهیم رئیسی شده. مخبر که عضو سپاه پاسداران بود، سمت‌های مثل معاون بازرگانی بنیاد مستضعفان، ریاست بانک سینا و ریاست ستاد اجرایی فرمان امام رو هم بر عهده داشته. این ستاد و آقای مخبر هر دو در دولت قبلی آمریکا تحت تحریم‌های وزارت خزانه‌داری قرار گرفتند. محمد مخبر تیر ماه امسال مورد تمجید رهبر جمهوری اسلامی هم قرار گرفته بود. از آقای مخبر به خاطر زحماتی که کشیدن و تلاشی که کردن تشکر میکنم. ایشون در این قضیه هم مثل بقیه قضایایی که وارد شدن و الحمدلله با توفیق همراه بود کارشون و ایشون نشون دادن، ثابت کردن که هم دلسوز و علاقمندن، هم توانا هستن، هم دارای ابتکار عملن در بخش‌های مختلف. امید معماریان، روزنامه‌نگار آزاد از نیویورک به ما پیوسته. آقای معماریان، حرفای آقای خامنه‌ای رو شنیدیم در مورد او. بعضیا دارن اینو مطرح میکنن که شاید به شکلی او سفارشی آقای خامنه‌ای بوده. قطعا همینطور هستش. یعنی شواهد نشون میده که به هر حال ایشون در یک سمتی بوده از سال 1386 ستاد اجرایی فرمان امام که زیر نظر آقای خامنه‌ای هست و در واقع نزدیکی ایشون به آقای خامنه‌ای باعث شده که حتی در مقابل آقای رئیسی انقلاب داشته باشند و این مطرح شد که گفتم با آقای رئیسی که از افراد کابینه کسانی انتخاب بشن که با من بتونن تعامل بکنن. بنابراین شخصیت قدرتمندی هست، میلیاردها دلار پول زیر دستشون هست. در این حال اون مسئله که آقای رهبر داره این هستش که به هر حال آقای رئیسی خودش به نقض حقوق بشر متهم هستش، خودش در مجامع بین‌المللی در موردشون صحبت میشه که به هر حال پاسخگوی اتفاقاتی در دهه 60 افتاده باشن، کشتار زندانیان سیاسی. آقای رهبرم از این جهت دست کمی از رئیس خودش نخواهد داشت. آقای رهبر در یک نهادی هستش که برای سالها اموال مردم رو مصادره کردن، اموال مردم رو ازشون گرفتن بعد از انقلاب و تا همین اواخر و یکی از مسائلی که در طی سالهای گذشته بهش اضافه شده مصادره اموال خانواده‌های زندانیان سیاسی بوده، مصادره اموال خانواده‌های اقلیت‌های بهایی و مسیحی نوکیشان مسیحی بوده و کلاً طی این سالهای گذشته ستاد اجرایی فرمان امام در وارد موضوعاتی شده که اساساً فکرش هم نمی‌رفت که چنین نهادی کار بکنه و کلاً یک آقای رهبر رئیس یک مجموعه کاملاً بسته بوده، مجموعه‌ای که میلیاردها دلار در واقع منابع مالی داره و ده‌ها و صدها شرکت مختلف داره با سرمایه‌گذاری مختلف، ولی به هیچ نهادی پاسخگو نیست و مشخص نیست که منابع این ستاد در واقع چجوری هزینه میشه و چه نوع مدیریتی رو ایشون اعمال کرده. بنابراین آقای رئیسی کسی رو میاره که یکی از شفافترین و ناپاسخگوترین مدیران در جمهوری اسلامی بوده و از نظر حقوق بشری هم در واقع یه چیزی هستش که به هر حال همونطور که شما اشاره کردین بهش از دی ماه سال 99 جزو تحریم‌های آمریکا قرار گرفته و از این جهت حتی اگر اینکه ایشون بتونن سفر کنن با آقای رئیسی هم در پرده از ابهام هست. مثلا در سفری که بعد معمولا سالانه انجام میدن رؤسای جمهور به نیویورک برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل، مشخص نیست که آقای رئیسی یا خود رئیس دفترشون بتونن که در واقع شرکت کنن به خاطر مسئله تحریمی که وجود داره. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک با ما.
اگر یادتون باشه چند وقت پیش خبر رسید که یک کشتی جاسوسی ایرانی به اسم ساویز در دریای سرخ حمله شده و آسیب دیده. حالا CNN گزارشی داده که ایران در حال جایگزین کردن ساویز با یک کشتی جدیده. روز 17 فروردین بود که خبر انفجار در کشتی ساویز در دریای سرخ منتشر شد. گفته میشد که ساویز به عنوان کشتی باری ثبت شده، اما از اون استفاده نظامی و نظارتی میشه. حمله به کشتی ساویز ظاهرا با استفاده از مین مغناطیسی صورت گرفته بود که معمولاً به وسیله غواص‌ها به بدنه کشتی چسبونده میشه. همون موقع روزنامه نیویورک تایمز به نقل از منابع آگاه خودش اسرائیل رو مسئول حمله به ساویز معرفی کرده بود. در مورد مأموریت ساویز هم حرف و حدیث‌های فراوانی مطرح شد، از تامین امنیت کشتیرانی بین‌المللی در دریای سرخ تا مأموریت جاسوسی در دریا و حتی تامین تسلیحات برای حوثی‌های یمن. با توجه به وجود قایق‌های تندرو در این کشتی، حالا خبر اومده که بعضی از برگردوندن کشتی آسیب دیده ساویز، بعد از اون ایران در حال جایگزین کردن اون با یک کشتی دیگه به نام با نام دیگری است که کارکرد مشابه در دریای سرخ داره. اسم کشتی جدید بهشاد، مثل ساویز به عنوان کشتی باری ثبت شده و 12 تیر ماه از بندر عباس به سمت دریای سرخ حرکت کرده. بنا به گزارش‌ها روز 21 تیر کم و بیش با فاصله حدود 1 کیلومتر به نقطه‌ای رسیده که پیشتر کشتی ساویز در اونجا مستقر بوده. با توجه به تصاویر ثبت شده، با رسیدن کشتی بهشاد به منطقه مورد نظر، به فاصله چند روز 2 کشتی باری به نام‌های گلستان و الیانا هم به دنبالش رفتن و برای چند ساعت در همون اطراف توقف کردن. هنوز معلوم نیست چه تبادلاتی بین این کشتی‌ها صورت گرفته و کشتی بهشاد قراره دقیقاً چه کارکردی برای ایران داشته باشه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ماست. آقای ندیمی، یک بار ایران یک کشتی رو در دریای سرخ بالاخره صدمه دیده، از دست داده، کم و بیش حداقل از نظر عملیاتی از دست داده. الان اعزام دوباره کشتی مشابه چقدر میتونه ضمانت داشته باشه برای ایران که دوباره حادثه مشابه براش پیش نمیاد؟ خب ببینید 17 فروردین 1400 کشتی ساویز مورد حمله قرار گرفت. 2 انفجار در زیر آبخور کشتی اتفاق افتاد نزدیک موتورخونه که به نظر میرسه طوری طراحی شده بود که کشتی رو از حیز انتفاع ساقط بکنه. همون موقع من پیش بینی کردم که باید جایگزین بشه. حدود 3 ماه بعد کشتی بهشاد از بندر عباس راهی شد به سمت منطقه تا جای اون رو بگیره و الان هم ساویز داره برمیگرده. حدود 9 روز هم عقب‌تر هست از برنامه‌اش. 2 تا یرکش دارن همراهیش میکنن. خیلی آهسته داره میره. مشخصه که صدمه جدیه به قسمت موتورخونه. ببینید بهشاد جاشو گرفته. مأموریت اصلی این کشتی‌ها در حقیقت سربازخونه یا اسلحه خونه شناور هستش. یعنی کاری که به طور معمول در دنیا شرکت‌های امنیت دریایی انجام میدن در منطقه هم هستن. همون نزدیکی ساویز هم یک کشتی بود به اسم کاپیتان جیمز کوک که مال شرکت MNG هست، شرکت بریتانیایی امنیت دریایی. معمولا شرکت بریتانیایی این کار انجام میدن. نزدیک فوجیره هم یک کشتی هست به اسم پمبروک. اینا کارشون اینه که این تیم‌های امنیتی اونجا پیاده میشن یا حداقل اسلحه‌شون اونجا تحویل میدن، به خاطر اینکه بعضی از تنگه‌ها هستن که مثل کانال سوئز، مثل تنگه هرمز که قوانینشون اجازه نمیده که تیم‌های امنیتی به صورت مسلح همراه کشتی تجاری از اونها عبور بکنن. ولی از نظر قانونی کار ایران غیر قانونی نیست. در آب‌های آزاد با پرچم خودش کشتی، حالا با فرض اینکه حتی مسلح هم باشن، میتونه از نظر قانونی فعالیت بکنه، اینطور نیست؟ بله، خب محدودیت‌هایی داره. در تنگه‌ها و کانال‌های دریایی محدودیت‌ها هست، همونطور که عرض کردم. به خاطر همین اسلحه‌ها اونجا تحویل میشه. ولی این تردید وجود داره، تردید خیلی قوی از سال حدود 2017 که مثلا ساویز درست در روبروی بندر حدیده در منطقه جنگی قرار داشته. این ائتلاف به رهبری عربستان این نگرانی رو داشته، مرتباً زیر نظر داشته ساویزو که داره همکاری اطلاعاتی میکنه، کسب اطلاعات میکنه، درست در زمانی که به شدت امنیت کشتیرانی در اون منطقه تحت خطر بوده. ایران کمک میکرده به حوثی‌ها که به کشتی‌های نظامی و غیر نظامی ائتلاف حمله بکنن و خب در بهترین موقعیت بوده ساویز که بتونه کمک اطلاعاتی بکنه به حوثی‌ها و خب سنتکام هم همینطور به طور مرتب زیر نظر داشته. من نمیدونم تا چه حد مدارک غیر قابل انکاری
وجود داره که ساویز به عنوان کشتی جاسوسی این کار میکرده، راههایی وجود داره که این اطلاعات کسب بشه. اگر این اطلاعات جمع آوری میشه به هر حال باید به روشی انتقال داده بشه، یا به صورت ارسال الکترونیکی باشه، یا اینکه به کشتی‌هایی که به طور مرتب پهلو میگیرن در کنار ساویز و حالا بهشاد بتونن این اطلاعات رو منتقل بکنن، یا اینکه این نیروهایی که اونجا هستن به صورت دوره‌ای، نیروهای ویژه سپاه یا ارتش استفاده میکنن از امکانات ساویز و حالا بهشاد. اینها هم میتونن نقشی داشته باشن در حملات مخفیانه‌ای که در اون منطقه انجام بگیره. هنوز این نمونه به نظر نمیرسه که در منطقه دریای سرخ ایرانی‌ها حمله انجام داده باشن که تردید بره که کار ساویز بوده، ولی خب این احتمال همیشه وجود داره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ما. عربستان سعودی با پذیرش زائران خارجی که واکسن کرونا دریافت کردن اعلام کرده که حج و عمره رو برگزار میکنه. وزارت حج و عمره عربستان قرار از فردا درخواست عمره از کشورهای مختلف رو بررسی کنه. با این حال هر زائر خارجی که قصد ورود به عربستان رو داره باید واکسن مورد تایید این کشور رو زده باشه و در قرنطینه هم قرار بگیره. در مراسم حج تمتع امسال هم به دلیل شیوع کرونا فقط تعداد محدودی از شهروندان و ساکنان عربستان حضور داشتند. قبل از شیوع کرونا هر سال بیش از 2 میلیون زائر از سراسر جهان در مراسم حج شرکت می‌کردند. بیننده تیتر اول هستید. نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم. علیرضا زاکانی با کسب 21 رأی اعضای شورای شهردار تهران شد. اعضای شورای شهر تهران پیش از انتخاب زاکانی علیرضا جاوید رو به عنوان سرپرست شهرداری پایتخت انتخاب کردند تا مراحل استعفای زاکانی از سمت نمایندگی مجلس و تاییدش توسط وزارت کشور طی بشه. بالاخره بعد از 2 هفته پرهیجان مسابقات المپیک توکیو 2020 تموم شد و آمریکا صدرنشین و ایران 27م شد. گفتگو با نسیم وارسته، مربی ایرانی تبار تیم ملی کاراته کانادا و دختر پدر کاراته ایران تا لحظاتی دیگه. و در افغانستان نبردها در قندوز به مرکز شهر رسیده و طالبان این شهر رو تصرف کرده. همزمان هواپیماهای B-52 آمریکا مواضع طالبان رو بمباران کردند. آمریکا گفته حالا وقت اراده در برابر تجاوز و خشونت طالبان. بالاخره بعد از 2 هفته پرهیجان مسابقات المپیک توکیو 2020 این مسابقات به پایان رسید و آمریکا قهرمان المپیک توکیو شد. آمریکا در آخرین لحظات تونست جای چین رو در صدر جدول مدال‌ها بگیره و برای 3مین دوره متوالی رتبه اول جدول توزیع مدال‌های المپیک رو به دست بیاره. ایران هم با 3 مدال طلا، 2 نقره و 2 برنز در رده 27م جهان قرار گرفته. یکی از عجیب‌ترین مدال‌های این دوره مسابقات هم مربوط میشه به سجاد گنجزاده برای ایران. گنجزاده در فینال این مسابقات 4-1 از حریف عربستانی عقب بود که لگد طارق حامدی به سرش خورد و باعث بیهوش شدنش شد. داوران هم این ضربه رو غیر مجاز تشخیص دادن و گنجزاده در حالی که بیهوش روی تاتامی افتاده بود اولین مدال طلای ایران رو در کاراته گرفت. گنجزاده در مصاحبه با تلویزیون ایران گفته مدال طلاش رو به همه مردم کشورش و به مردم به گفته او مظلوم خوزستان تقدیم میکنه. همزمان با برگزاری مراسم اختتامی المپیک در توکیو، مراسم تحویل رسمی پرچم المپیک به میزبان بعدی پاریس هم برگزار شد. مردم پاریس در کنار برج ایفل دور هم جمع شدند و میزبانی المپیک 2024 رو جشن گرفتند. امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه هم در این مراسم سخنرانی کرده. پاریس برای 3مین باره که میزبان مسابقات المپیک خواهد شد. همکارم توماج تاهباز برامون میگه که المپیک توکیو با بقیه دوره‌های المپیک چه فرقی داشت و چرا این همه مورد توجه قرار گرفت. المپیک امسال یک المپیک بی سابقه بود. توماس باخ رئیس کمیته بین‌المللی المپیک گفته تاریخ ژاپن رو قضاوت خواهد کرد و توکیو رو آماده ترین میزبان المپیک در طول تاریخ توصیف کرد. البته بی دلیل هم نیست، به خاطر همهگیری کرونا. تا قبل از برگزاری المپیک همهگیری کرونا مهمترین نگرانی و دلمشغولی مردم ژاپن بود، اما با 600,000 تستی که در طول این 2 هفته انجام شد و مجموعاً تقریباً 430 نفر که تستشون مثبت بود، اکثر اون هم ژاپنی تا روز
شنبه دهکده المپیک به طور مشخصی از همهگیری و به اصطلاح گونه‌های مختلف ویروس کرونا در امان ماند و همینطور مردم ژاپن به خاطر اینکه نزدیک 40,000 نفر از سراسر جهان در المپیک شرکت کردند. در ضمن شمار زنان، حضور گسترده زنان به طور مشخصی بی سابقه بود، تقریبا 50% به 50% و همین حضور باعث شد برخی از کشورها برای اولین بار به مدال طلا برسن، مثل فیلیپین یا برمودا. برخی از نوجوانترین مدال آوران المپیک هم با زن بودن، از جمله از ژاپن و از برزیل. بزرگترین حضور تیم پناهندگان نیز در ادوار المپیک رقم خورد، 3 برابر بیشتر از هر زمان دیگری. حتی در میانه بازی‌ها هم یک ورزشکار بلاروس باز به کشور لهستان پناهنده شد که موضوع پناهندگی و پناهجویی همچنان در این المپیک بیش از هر زمان دیگری به چشم اومد. در ضمن ما با دیجیتالی ترین المپیک تاریخ روبرو بودیم. تا میانه المپیک، یعنی در هفته اول، بیش از 2 میلیارد پست در شبکه‌های اجتماعی و فضای مجازی در مورد المپیک منتشر شد. 10 میلیون نفر به خاطر اینکه نمیتونستن به بازی‌ها رو تماشا کنن از طریق فضای مجازی و از طریق اینترنت بازی‌ها رو دنبال کردن. در نتیجه از همه جهت میشه گفت که بازی‌های المپیک تابستانی 2020 در توکیو که در سال 2021 انجام شد غیر قابل مقایسه و تاریخی ترین احتمالاً و بی سابقه ترین المپیکیه که تا حالا برگزار شده. خب بریم به خود توکیو و همراه بشیم با خانم نسیم وارسته، قهرمان کاراته و مربی ایرانی تبار تیم ملی کاراته مردان کانادا در المپیک توکیو. خانم وارسته متولد ایران و از کودکی به کانادا مهاجرت کرده و در این رشته کلی مدال و عنوان جهانی هم به دست آورده. خانم وارسته خیلی ممنونم که در این روز اختتامیه و میدونم که خیلی هم مشغله داشتید دعوت ما رو پذیرفتید. اول از همه میخوام ازتون بپرسم تجربه المپیک توکیو چطور بود؟ سلام. عالی بود. مطمئنم که بازی ها با بقیه خیلی فرق میکرد، چون با همه محیط با کووید و با تست هر روز دادن و نمیشد از ویلیج رفت بیرون، اما واقعا همیشه خیلی خوب پیش رفت و خیلی اکسپریانس خوبی بود. میدونیم که در منطقه از دنیا که ما ازش میایم، به خصوص در ایران، ورزش، خیلی از ورزش‌ها برای زنان انجامش دشوار هست، مشکلات مختلفی دارن، از پوشش و حتی شرکت در خیلی از رشته‌های ورزشی. شما به عنوان یک زن ایرانی تبار که اتفاقا به مردها در واقع مربیشون هستید، از تجربه‌تون بگید و چقدر تفاوت می‌بینید بین ایران و کانادا؟ خب تو این زمین خیلی فرق هست و من تا اونجا که میتونم سعی میکنم که کاملا به فارسی بگم، اما یه ذره برام مشکله. من با یه جور فکر کردن بزرگ شدم که هیچ فرقی نیست بین یه چیزی که مردا و زنا میتونن به دست بیارن و برام خیلی عجیبه و میدونم که it's the reality in Iran که واقعا یه فرقی هست بین مردا و زنا و امیدوارم که یه روزی واقعا بتونه چیز بشه. It can be equal. چون من خارج از کشور هستم و I certainly have some opportunities که میدونم که زنان تو ایران ندارم و واقعا I am hopeful that this is going to change one day. ببخشید که دارم نه خواهش میکنم. گفتی فرصت هایی هستش که امیدوارید زنان ایرانی هم داشته باشن. مردان و زنان باید بتونن در همه رشته‌های ورزشی با هم برابر رقابت بکنن و گفتید که امیدوارید یک روز هم ایرانی هم همچین فرصتی داشته باشن. خیلی کوتاه میخوام در مورد پدرتون هم صحبت بکنید، هرچند ستاره امشب ما در واقع خود شما هستید به عنوان یک زن ایرانی تبار که مربی تیم کانادا هستید، ولی پدرتون هم چهره شناخته شده است. میدونم که خیلی از اون به عنوان پدر کاراته ایران یاد میکنن. بله. چه سوالی داشتین در چقدر تاثیر گذاشته پدرتون در نقشی که بازی کرده و الان شما مربی تیم کانادا شدید؟ همه نقش بازی کرده. بهتون گفتم از بچگی منو یه جوری he raised me to have a certain mentality که واقعا هیچ فرقی نیست بین هر چیزی که یه مرد میتونه به دست بیاره. Women are also capable و
خیلی مرد روشنفکری بود. میدونم که خودش هم he was born, he was raised in Iran, اما خیلی he was very forward thinking, he was very open minded. خیلی ذهن بازی داشت، در ایران به دنیا اومده بود ولی خیلی ذهن بازی داشت. بله و I'm actually going to say this part in English because it's important for me to really خب میخوام به انگلیسی بگم، من سعی میکنم که سریع ترجمه بکنم. بفرمایید. Okay, thank you. He was a very forward-thinking man, and he really believed in the power of the human spirit. And for him, he was all about work ethic. If somebody could work hard and to be the best that they could be in whatever field, it really didn't matter whether they were young or old or male or female or whatnot. It all came down to the potential of the individual, and that's something that he has given me and I'm forever grateful for. خیلی ممنونم از شما. خیلی کوتاه فقط ترجمه بکنم که خانم وارسته فرمودن که پدرشون خیلی پیشتاز بود و در واقع روشنفکر بود و براش فرقی نمی‌کرد که کسی جوان هست، پیر هست، زن هست یا مرد است، اگر اخلاق کاری کافی رو می‌داشت از او حمایت می‌کرد و برای همین هم شاید هست که بسیاری از او به عنوان پدر کاراته ایران یاد میکنن. نسیم وارسته، مربی تیم کاراته مردان کانادا، همین الان از محل مسابقات المپیک توکیو از شهر توکیو، ممنونم از شما. مرسی. باز هم از دنیای ورزش، امروز لیونل مسی اسطوره و مرد شماره 10 بارسلونا با چشمانی اشک‌آلود از این باشگاه خداحافظی کرد. El propi Leo Messi vol dirigir-vos unes paraules i després començaríem amb aquest torn de preguntes, que seria una per mitjà, dieu el vostre nom i el mitjà. طرفدارای دو آتشه مسی از ساعتها قبل چشم به راه رسیدنش به کنفرانس مطبوعاتی خداحافظی این بازیکن بودند. مسی که بهترین گلزن تاریخ بارسا، 21 سال برای این باشگاه توپ زده و برنده 6 توپ طلا هم شده. گفته شده احتمالاً مقصد بعدی این ستاره آرژانتینی پاریس سن ژرمن باشه. بعد از اعتراضات گسترده در کوبا نسبت به شرایط اقتصادی و سیاسی و مدیریت بحران کرونا در این کشور، حالا دولت کوبا دست به تغییراتی برای بهبود شرایط زده و کسب و کارهای خصوصی کوچک و متوسط رو قانونی اعلام کرده. بر اساس این مقررات جدید اجازه تشکیل شرکت‌هایی با حداکثر 100 کارمند داده خواهد شد. این تصمیم برای کوبا با اقتصادی بسته و دولتی تغییر بزرگی به حساب میاد. حسن منصور، اقتصاددان از شهر بورنموث در بریتانیا با ماست. آقای منصور، اگر تصویرتون رو داشته باشیم، فعلا که سیاه هست. بله، تصویرتون آمد. میخوام این ازتون بپرسم که قبلا هم دولت کوبا یک تغییرات حداقلی برای آزادسازی بازار کرده بود. فکر می‌کنید این تغییرات جدید چقدر مهمتر هست در مقایسه با اون قبلی ها؟ بله، عرض سلام. ببینید، در سال 2013 اندکی گشایش در اقتصاد حاصل شد، به این معنی که دولت مجاز کرد که شاغلان بخش دولتی از بخش دولتی برن بیرون و در بخش خصوصی ایجاد اشتغال بکنن، کار درست بکنن. ولی در مجموع حدود 80% مردم در بخش دولتی کار میکنن و 20% باقی در بخش خصوصی هستن. بسیار ضعیف. بسیاری از مشاغل وجود نداره، بسیار مشاغل با محدودیت. مثلا فقط در 10 سال گذشته است که دولت اجازه داده که مردم بتونن ملکی رو که دارن بفروشن یا بخرن. به این ترتیب دست بسته است و یک دستگاه دولتی بسیار بسیار بسته و در واقع اونجایی که تمامی استعدادها رو محدود میکنه. به این ترتیب بهره‌وری در این اقتصاد بسیار پایینه. درآمد ارزیشون محدود به چند نوع صادرات و عمدتاً توریسم که اکنون پایین رفته. اون صادرات هم که عمدتاً شکر بوده و قهوه و عرض کنم پرتقال از نرفا، بازار شکر به علت تحول در قیمتش موقعیت رقابتی کوبا رو از میان برده، در نتیجه درآمد ارزششون به شدت افت کرده. به این ترتیب درآمد سرانه در 8 سال گذشته کمتر از 40% شده است. در نتیجه مردم از فقر امروز رنجورند. سپاسگزارم از شما. حسن منصور، اقتصاددان از شهر بورنموث در جنوب بریتانیا با ما.
اما در افغانستان خبرها از این کشور حاکی از سقوط شهر قندوز به دست طالبان. سخنگوی وزارت کشور افغانستان گفته عملیات پاکسازی در این شهر آغاز شده و پیشروی نیروهای امنیتی ادامه داره. دیروز هم هواپیماهای B-52 آمریکا مواضع طالبان رو در شهر تازه تصرف شده شبرغان بمباران کردند. وضعیت در قندوز هم آشفته توصیف شده. وضعیت خراب است، وضعیت بسیار خراب است. تمامش دکان‌های مردم بیچاره بسیار درگیر. این آتش طرف صرافی است، دروازه صرافی. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ماست. همه شواهد به نظر میاد که قندوز کاملا سقوط کرده. فردا در 24 ساعت گذشته نه تنها قندوز سقوط کرده که 3 ولایت افغانستان اونم در شمال به دست طالبان افتاده. سرپل، ولایت مهم قندوز و تخار، ولایتی که همجوار با قندوز است. این 3 ولایت در حال سقوط کرد که طالبان حملات گستردهشان در همجواری این 3 ولایت در نقاط شمالی افغانستان آغاز کردند. صبح امروز سرپل هرچند بدون درگیری به طالبان واگذار شد و در قندوز یک درگیری صورت گرفت. همونطوری که در تصاویر دیدیم خانه ها و دکان ها و مغازه های مردم آتش گرفته، تلفات غیر نظامیان وجود داره و نیروهای امنیتی عقب نشینی کردند به طرف میدان هوایی سر دوره قندوز. در تخار هم نیروهای امنیتی عقب نشینی کردن از شهر طالقان. فعلا شهر در کنترل طالبان است و اینا هم عقب نشینی کردن به طرف ولسوالی فرخار تا اینجا که یک وصل شوند به ولایت پنجشیر که همجوار از یک جاهای کوهستانی داره. اون طرف اگر می‌بینیم درگیری در نقاط مختلف شهر جریان داره و گزارش‌های به ما میرسه که امشب هم قرار است که ولایت‌های دیگری افغانستان شاهد حملات طالبان باشه. ولی سوال اساسی اینجاست، همه میپرسن که چرا یکدم این طوری شد؟ به دلیل از اینکه خب دولت افغانستان آمادگی یک جنگ فرسایشی در تمام افغانستان نداشت و طالبان دولت غافلگیر کرد، نیروهای امنیتی افغانستان غافلگیر کرد. در یک شرایط قرار گرفت نیروهای امنیتی افغانستان که آمریکا افغانستان را ترک کرد و طالبان هم عملاتشان شدت بخشید با جمع 5000 زندانی که اینا آزاد کردند. حالا خب دولت افغانستان نیرو دارد، درست است، هواپیما دارد، جنگنده دارد، اما نه برای همه افغانستان. حالا جنگ در نقاط مختلف افغانستان است. در نقشه داریم می‌بینیم که ولی پیشروی طالبان چیزی که مهم است، ما باید بگوییم که پیشروی طالبان در شمال افغانستان قابل تحمل است، چرا که شمال افغانستان پایگاه سیاسی برای طالبان حساب نمیشه. اقوام دیگری در زندگی میکنن مثل تاجیک ها، ازبک ها که اکثرا تمایل زیادی به طالبان ندارن، ولی این پیشروی برای طالبان بسیار مهم استراتژیک است. ولایت جوزجان همجوار با ترکمنستان است، قندوز که مهم است همجوار با تاجیکستان است و نیمروز هم با ایران که دیروز تصرف کرده بودند و این ولایت‌هایی است که طالبان در 24 ساعت گذشته و یا هم در 48 ساعت گذشته تصرف کردند. تاج‌الدین سروش، ممنونم از تو. بعضی از فعالان و هنرمندان افغانستانی هم به درگیری‌ها در این کشور واکنش نشون دادن. یکی از اونها خواننده سونیتاست که ترانه خواب دیدم جهان بی طالبه رو در صفحه خودش منتشر کرده. خواب دیدم جهان بی طالبه، افغانان متحد بودن جالبه. خواب دیدم 38 میلیون افغان شکست دادن گروهک طالبان. خواب دیدم خدا آمده هر دوستان از ترس دادن امان به فقرات. خواب دیدم به جای حج حاجیان رفته انده داره حال یتیمان. خواب دیدم مجیب الرحمن انصاری خود طالبا نداره همکاری. خواب دیدم که آخوندان به مردان میکنن تبلیغ از صلح نه ظلم به زنان. خواب دیدم. خود سونیتا علیزاده خواننده از نیویورک الان با ماست. خانم علیزاده، چقدر فکر میکنید خوابی که دیدید تعبیر بشه؟ از نظر من این خواب هنگام تعبیر میشه که افغانان ما متحد بشن، یک فرار نکنه، دیگر گروه جدیدی نسازه و وقتی همه ما متحد بشیم دیگه نمیبینم چرا افغانستان باید به آزادی دست نیابه. فکر میکنید نقش هنرمندانی مثل شما در این بحران فعلی افغانستان چقدر میتونه مهم باشه؟
خودم فعلا در کشور نیستم، خارج از کشور هستم و تمام تلاش من است که بتونم برای مردم خود انگیزه بودم و دلیل بودم که چرا ما باید همه کنار هم ایستاده باشیم و نقش من فکر میکنم به اندازه کافی مهم باشه که برای اینا دلایل همبستگی و اتحاد بگم، چون اگه ما تنها باشیم و تنها بجنگیم مطمئناً که طالبا برنده میشن. یک چیزی که همیشه در بین طالبا من فکر کردم جالب بود برای من است که همبستگی بین طالبان واضح است. ما همیشه وقتی میگن طالب فکر نمی کنی که طالب یک قومیتگی باشه. وقتی میگن افغان یکی میشه تاجیک، یکی میشه ازبک، هزاره و یک گروه های جدیدی میسازن. خلاصه اگه ماها با هم باشیم و تبلیغ کنیم از برابری، از همبستگی، احتمالا یک تاثیر بزرگی اگه نه تاثیر چندانی در افغانستان خواهد داشت، مخصوصا در این شرایطی که بیشتر مردم شاید فکر فرار باشن یا ای که ناامید باشن. اون اقلیتی، حالا نمیدونم واقعا میشه اقلیت گفت یا نه، که از طالبان استقبال میکنن، به نظر شما چرا همچین چیزی است؟ بعد از این 20 سال جنگ و نبرد و تشکیل جامعه مدنی چرا هنوز هستن کسانی که حمایت میکنن از طالبان؟ من دقیقاً جواب واضح بلد نیم، نمیفهم چرا، ولی کسانی که شاید به طالبان تن بدن، به قوانین اینا، احتمالاً ترسیدن از اینکه خانواده ها، اعضای بیشتر از خانواده اینا از دست بره و مطمئناً تسلیم میشن، تسلیم زورگویی میشن، تسلیم حاکمیت طالبان میشن تا اعضای دیگر از خانواده اینا کشته نشه یا بر اینا تجاوز نشه، ولی نمیفهمم دقیقاً که چرا. ممنونم از شما. سونیتا علیزاده، خواننده از نیویورک با ما و اینجا در استودیو همکارم تاج‌الدین سروش. شاید در این لحظات آخری فرصتی داشته باشیم تا به یونان بریم تا تصاویر آتش‌سوزی گسترده در این کشور رو به شما نشون بدیم که در چند روز گذشته بخشای گسترده‌ای از این کشور رو فرا گرفته. فقط هم یونان نیست، در مدیترانه ترکیه هم با آتش‌های گسترده‌ای روبرو هست. هوای گرم یونان که در 30 سال گذشته بی سابقه بوده یکی از دلایل این آتش‌سوزی‌ها عنوان شده. تصاویر زنده رو می‌بینید از آتش‌سوزی‌های گسترده در یونان. ممنونم که با تیتر اول امشب هم همراه بودید. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب با زیرنویس فارسی هم ببینید. از همراهیتون ممنونم. تا برنامه بعدی، بدرود.